ریاباد طرف بروری رئیس ده. خوب موسم است، خوب زبردست. یلمدار روड است در رایی دیگه پیش از پنجابی منبرگاه تا دیگه طرف میزان چوک ریم. این نزدیک احمد استور میزان چوک کویتا شاوچه است، رش نیه. روډا سمسان خالیه، کم موسم هم یخ. این میزان چوک کویتا دکانه کم وازه تبالی چپلیا والا. یم سرکولر روډ. از وجه یخی کم رش کم ایتیم. کنداری بازار کویتا. در روشنی های دکانه لایتا بسیار خوبصورت معلوم میشه ای تایم. منان چوک کویتا.
بریک زدم یک دوستم مر میلاو شد در چوک اونو درو مایا که د زو ملاقات کنم میلاو شدم دوستا که دوست هم ملاقات کردم حالی نزدیک یون سیتی رسیدیم و پایلا دیگه بسیار خوب سفر شد رودا می تیمی شاو کم از وجه یخی سنسان است تنگلیای هزار تاون رسید دوستای محله ما مسجد امام بارگاه فاطمه زهرا رسیده دیگه تشکر شما ویدیو رو توخ کردین بسیار زیاد تشکر چینل مر لایک کن سبسکرایب کنین بیل آیکن سے ضرور دین اینمی تر انشاءالله کوشش مونی دلچسپ ویدیو ها برای شما بندازم تشکر زیاد دوستان